بسم الله الرحمن الرحیم. الله رد شبهه را میکنه. ما ننسخ من آیت، الله متعال میگه ما منسوخ نمیگردانیم، یعنی حکم یک چی میکنیم؟ حکم از او را تغییر نمیتیم، یا مثلا من آیت کدام حکم میده یک آیت را، او یا ننسخ یا فراموش نمیکنیم یک حکم را نعتی، مگر ای که میآوریم به خیر منها، بهتر از آن. چرا تورات منسوخ شد؟ چرا انجیل منسوخ شد؟ به خاطر ازی که او قانونی که در تورات و انجیل بود، او فقط برای بنی اسرائیل برای یک منطقه بود. حالا وقتی که شما یک پانتون میسازیم برای 4 پانزه می داشته باشه، 4 فاکولته می داشته باشه، بازی پانتونتان جهانی میشه، اینترنشنال میشه، کل محصلین از کل دنیا باید این پانتون درس بخونن. آیا او قانونی که در این پانتونی که 4 پانزه داره برای او شایسته است؟ نیست. پس او قانون دیگر را وسو میکنی، یک قانون نو جور میکنی که در این محصلین داخلی خارجی و کلگی چی میباشه؟ پانتون بین المللی و اینترنشنال است. الله متعال وقتی که شریعت روان کرد برای بنی اسرائیل، موسی علیه السلام مطابق اون منطقی که وابودن بر از اونا کافی و شافی بود. اما وقتی که رسول الله صلی الله علیه و آله که آل پیغمبر است، برای کل بشریت باید شریعتی باشه اینترنشنال که بر کل بشریت باشه، بر کل قاره های دنیا باشه. بازی خود طبعا او قوانین و او شریعت سابقه را چی میکنه؟ منسوخ میکنه. از این خاطر الله متعال میگه که ما ننسخ من آیت او ننسها، یا او را فراموش میکنیم، نأتی بخیر منها، یا بهتر از او را میاریم، او مثلها، یا مثل از او را میاریم. علم تعلم، آیا نمیفهمی که ان الله، یقینا که الله متعال علی کل شیء قدیر، بر هر چیز قادر است. علم تعلم، آیا نمیدانی ان الله، یقینا که الله متعال که است، له برای اوست ملک السماوات، ملک حاکمیت و سلطه آسمان ها، از آسمان ها و زمین، یعنی حاکمیت الله، حکومت الله هم به تمام آسمان ها و مخلوقاتی که در آسمان ها است و آنچه که در زمین است، بالا از اینا حکم الله متعال تطبیق میشه. و ما لکم، و نیز برای شما، من دون الله، بغیر از الله متعال، من ولی ولا نصیر، نه ولی، نه کدام دوست و نه هم کدام نصرت کننده. ام تریدون، دیگه مسئله ای بود که بعضی اوقات یهودی‌ها سوالای بسیار زیاد میکنن. حالا همین مشکل در بین مسلمان ها پیدا شده و این اکثرا همین مؤسسات غربی و خارجی و تراشی میکنن. مثلا آدم علیه السلام کی غسل داد، جنازه آدم علیه السلام کی شست، مثلا شوهر اولی بی خدیجه چی نام داشت. این سوال هایی است. اولین کسی که تو میشه چطور است که مثلا تابوت فلانی چند متر طول داشت. سوال های بیهودی که اصلا بر فهمیدنش و نفهمیدنش برای یک مسلمان هیچ ارزش نداره. متوجه هستی؟ حالا یک نفر پرسان میکنه اولین کسی که در دوزخ میره کی است؟ منم میگه استاد من اولش ان شاء الله تو هستی، به خاطر از اینکه نه قرآن میخوای نه عقیده رو میخوای، فکر دمی است که اولی تو فکر کن که من چی کنم که من خودم در جنت برم. حالا تو تمام روز عمر دایی است که کی اول در دوزخ میره. این حال یهودی‌ها یکی از عاداتشون بود که سوالای بیهوده را میآوردن به عوض چی؟ به عوض حقیقت ها. همین شیطان هم که هستنه، شیطان میگه انسان چی میکنه؟ وقتی که نتونست گمراه کنه، این در مباحات مصروف میسازه، تمام روز سر مباحات بحث میکنه، فرائض سرش مانده. یک وقت ما در یک کشور عربی بودیم که یک استاد هم تجربه بحث گفت بیشی گفت شما افغانا و مردم افغانستان و پاکستان و هندوستان، گفت شما یا هستن یا کلشان مخروط دینشان سرچپه است. ما گفتیم مخروط دین چطور سرچپه است استاد؟ گفت مخروط دین اون است که از عقیده شروع میشه. اول باید عقیده رو بخونی، قرآن رو بخونی، سنت رو بخونی، عقیده رو درست بگیری. بعد از وقتی که خوب عقیده رو یاد گرفتی، فرایض یاد بگیری. باز فرایض که خوب یاد گرفتی، واجبات یاد بگیری. باز واجبات که یاد گرفتی، سنت ها رو خوب یاد بگیری. باز مستحبات یاد بگیری، باز مباحات. از گفت شما سرچپه است. از کجا شروع میکنین؟ از مباحات. تمام روز گپتون سر مسائل مباح است، در عقیده هیچ نمیرسین. در سنت خودش آشنا نیستین. سنت اگه میکس انجام بده، در این پالیش که انجام بده، کت لغت میذاریش که تو چی میکنی؟ چرا؟ این فقط در این مباحات، در این مستحبات میره مصروف ساخته. اصل عقیده چی است؟ توحید است. از این خاطر زیاتر سوالا را زیاتر در کدام باب بکنین؟ در باب عقیده بکنین. باید بفهمی که توحید الوهیت چی معنی، توحید ربوبیت چی معنی، توحید اسماء و صفات چی معنی. یک نفر می اقسام توحید پرسانش کنه هیچ نمیفهمه. این حالا بعضی چیزاست که در بعضی چیزهای بیهوده شیطان انسانها را چی میکنه؟ مصروف میسازه از چیزهای حقیقی که توحید الوهیت. باید الله را بشناسی، نامهای الله را میفهمی، نامهای الله را یاد نداره. نام شوهر اول بی خدیجه را پرسان میکنه، اما 99 نام الله را یک شی یاد نداره. در حالی که نام از رو فهمید یا نفهمید، در روز قیامت کس را پرسان میکنه که نام از است. در روز قیامت را از
از نامای الله پرسان میکنن که تو الله عقیده داشتی که قریب است، عقیده داشتی که مجیب است. این گپ است. ام تريدون، آیا شما اراده میکنین ان تسالوا، این که سوال بکنین یا پرسان بکنین رسولکم از پیغمبرتان، کما سئل موسی، چنانچه سوال کرده شد موسی من قبل. اینجا علما چی میگن؟ میگه والا شک ان الاستفهام هنا یراد به الانکار. اینجا استفهام انکاری هست. این کار شما بسیار زشت کار است. یک کسی یک کار میگن تو سر کار شوش بد میگی، یعنی میگم این سوالا و قیل قال بسیار زیاد کسی بسیار چی است، این زشت است. سه قرآن یک دفعه ترجمه قرآن، ختم قرآن بکو، آیات قرآن بفهم، احادیث یک دو سه کتاب حدیث بخوان، کل سوالات حل میشه. ولی قرآن نمیخوان، تمام روز سوالا ولو که 500 سوالش هم جواب بدی عقیده جور نمیشه تا وقتی که سه قرآن نخونه و مفاهیم قرآن نفهمه و عقیده خود مطابق قرآن نسازه. و ما یتبدل الکفر، و هر کسی که تبدیل میکنه کفر، یعنی کفر میگیره بل ایمان و ترک میکنه ایمان را در مقابل ایمان، ترک کردن ایمان، فقط پس یقینا که ضل گمراه شده سواء سبیل، از راه راست. متوجه باشین که یهودی‌ها چه کارا را میکنن، ود امید میکنن یا آرزو دارن کثیرن بسیاری من اهل کتاب، از اهل کتاب، لو یردوکم، که اگر بتوانند شما را بگردارن من بعد ایمانکم، بعد از ایمانتان، کفارن کافر. یعنی اونا چرا این کارا را میکنن؟ چرا شما را در می گپا مصروف میسازن؟ میخواد که شما مثل از اینا وارد چی شوین؟ بعد از ایمانتان چی شوین؟ کافر شوین. چرا انسان با بیادبی کافر میشه؟ با بیادبی با پیغمبر، با سوالای بیجا، با داخل شدن در بسیاری گپایی که او مربوط غیب است و او را باید تسلیم شوی، این دیگه گپا زیاد مداخله کرده. این میگه یهودی‌ها میخوان لو یردوکم، تا که شما را بگردانن یا مرتد بسازن، یردوکم مرتد بسازن یا بگردانن شما را من بعد ایمانکم، بعد از ایمانتان، کفارن کافران. این کارا چرا میکنن؟ میگه این به خاطر دوستی میکنن؟ نه، میگه حسدن. به خاطر چی میکنن؟ حسادت میکنن من عند انفسهم، که در داخل نفسایشان است. یعنی یا حسود هستن، حسادت دارن و میخوان که از قلب شما ایمان دور شود. این کارا را میکنن من عند انفسهم، در داخل حسد که در داخل نفسایشان است. بعد از این که تبین، من بعد ما بعد از این که تبین معلوم شد لهم برایشان الحق و حقیقت، وقتی که خوب توحید فهمیدن، عبادت فهمیدن، لکن اینا میخوان که شما را از این توحید الله دور بسازن، از توحید ذات، از توحید صفات، از توحید عبادت، از توحید اطاعت، از توحید اسماء و صفات، از شما را دور بسازن. فعفو، پس عفو بکنین شما، و اصفحوا، و گذشت بکنین، حتی یأتی الله به امره، تا وقتی که امر الله به جهاد شود. یعنی این حکم تا زمانی بود که آیات جهاد نامده بود. باز وقتی که آیات جهاد آمد، باز گفت که آلگه کمر یهودا بشکنن، برین بزنینشان. ان الله، یقینا که الله متعال علی کل شیء قدیر، بر هر چیز قدرتمند. پس وقتی که الله متعال بر مسلمان ها، بر امت رسول الله صلی الله علیه و مشکلات یهود فامان، حال دیگه بر مسلمان ها میگه که واقیم الصلاه، و نماز به پا برین. و شما کسایی که میگین ما اهل کتاب هستیم، اگر شما اهل کتاب حقیقی هستین، پس اقامه نماز بکنین، بین در صف مسلمان ها نماز بخواین و تسلیم احکام الله شین. بسیاری کسا میگه من مسلمان هستم، باز که ببینیش پیشانیش در زمین یک دفعه هم نخورده. الله متعال میگه تو مسلمان هستی، اثبات، یعنی دلیل اثبات مؤمن بودن تو چی است؟ که اقامه نماز بکنی، بیای در مسجد مسلمان ها و سجده بکنی و عبادت الله را بکنی. و اقیم الصلاه، و اقامه بکنین، برپا دارین از صلات، نماز را. اقامه نمازی است که یعنی نماز به طریقه پیغمبر بخواین، به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم. اقامه نماز توسط چی میشه؟ توسط طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم میشه که رسول الله هم چه قسم رکوع کرده، چه قسم نماز خوانده. بسیاری کسا است مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم 2 رکعت نماز در 10 دقیقه، 15 دقیقه، 20 دقیقه میخوان به حساب دقایق ما و شما. این حال یک انسانی که مثلا 10 رکعت نماز در 2 دقیقه میخوانه، این اقامه نماز نکرده. اقیم الصلاه یعنی اقامه کنید نماز به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم. و آتوا الزکات، و بده زکات مالتان را. و ما تقدموا، و آنچه را که شما تقدیم میکنید لانفسکم، برای نفس هایتان. حال بسیاری کسا هست اگر پرسانش کنیم میگه ما 10 دفعه حج رفتیم، 4 دفعه حج رفتیم، 3 دفعه حج رفتیم، 5 دفعه حج رفتیم. خب تو کمی حج رفتی، پیش از حج زکات دادی؟ چون زکات مردم نمیبینه، یک قران نمیته. و حج که شد یا که شد، باز این مسائل ریا و ریاکاری میکنه، بازی 10 دفعه میره. تو باید زکات از مال اول بیتی به فقرا و مساکین، باز بعد از چی است؟ اول زکات از باز حج است. متوجه هستین؟ الله متعال میگه که شما مسلمان حقیقی عبادت بدنی را انجام میده و عبادت مالی را انجام میده.
و ما و آنچه را که تقدم و شما تقدیم میکنید لانفسکم برای نفسایتان من خیر از نیکی ها. یعنی وقتی که شما مال را، چی صدقه جاریه هست، چی صدقه موقتی هست، چی صدقات فرضی هست، چی صدقات سنت و نفلی و مستحب است، شما که این صدقات مطابق طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنین، این در حقیقت تقدیم بر دیگران است. تقدیم به کی هست؟ به نفستان است. چرا او پیسه را که تو خودت برای خود مصرف میکنی او خود میره، او پیسه را که در راه الله میتی برای نفس تو چی میمانه؟ باقی میمانه. در حقیقت مثل که هیچ مصرف نکرده باشی. از این خاطر الله متعال میگه و ما تقدموا، آنچه را که تقدیم میکنین از صدقات من خیر از نیکی ها، تجدوه لانفسکم، بر نفسایتان این تقدیم میکنین، تجدوه عند الله، این میابین به نزد الله، ان الله یقینا که الله متعال بما تعملون بصیر، به آنچه که شما عمل میکنین بصیر از، خوب او را میبینه. و قالوا، و دیگه صفت یهودیا چی هست؟ و دیگه صفت یهودیا این است که اینا میگفتن که فقط جنت از ما هست. همین یکی از عادات بد است از انسانهای بیدین و گمراه، عادات یهود است. جنت از هر مؤمن هست، عرب باشه، عجم باشه، سیاه‌پوست باشه، سفیدپوست باشه، از هر قوم باشه، از هر طایفه باشه، از هر قاره جهان باشه، آسیایی باشه، اروپایی باشه، امریکایی باشه، افریقایی باشه، از هر جایی که باشه. یا باز یهودی‌ها چی میکردن؟ یا باز میگن که نه، این جنت مخصوص کی است؟ الا من کان، مگر کسی که هودن، در جنت فقط کسای داخل میشه که یهودی باشه او نصارا یا نصرانی باشه. الله متعال گپایشان رد میکنه، میگه تلک امانیهم، این خواهشات نفسانی از اینا هست. قل بگو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، هاتوا برهانکم، بیارین دلیلتان را، ان کنتم صادقین، اگر شما راستگویا هستین. کوکی اگر شما کدام دلیلی دارین که شما جنتی هستین بفرمایین، بیارین دلیلتان. دلیل ندارین بلکه الله متعال بله میگه این گپ درست است که من هر کسی که اسلم وجهه لله، هر کسی که تسلیم بکند وجهه یعنی روی خود را، اینجا مربوط است، منظور از روی همیشه وقتی که میگیم که روی فلانی را ببین، ما شما در فارسی ها میگیم بر روی فلانی، یعنی به شخصیت می شخص، یعنی هر کسی که خود، مغز خود، دماغ خود، تمام اعضای بدن خود، فکر خود، عقیده خود برای الله تسلیم بکنه و هو در حالی که همین شخص محسن نیکوکار است، الله متعال میگه فله اجره، پس برای ازینی نفر اجرش است عند ربه، به نزد کی؟ به نزد پروردگارش. ولا خوف، و نیست ترسی علیهم بالایشان، ولا هم یحزنون، و نه هم اینا جگرخون باشه. حال بعضی کسا فکر میکنن ولی یهود و نصارا تنها که ما مخالف هستن. نه، یهود و نصارا در بین خود هم جور نیستن، اونا خودشان هم یکی در فرق دیگه میزنن، ولی در وقت مسلمان ها که یک برابر شدن، باز کت مسلمان ها باز یکی دیگه شان چی میشن؟ متحد میشن، ناتو را جور میکنن، پیمان ها را جور میکنن به ضد مسلمان ها. اما باز وقتی که در بین خودشان باشه، در بین خود هم اختلاف های بسیار قوی و خطرناک دارن که یکی دیگه خودم میکشن، مثل که در جنگ اول و دوم جهانی میلیون ها میلیون از بین خود کشته رفتن، میلیون ها میلیون از خودشان کشته شد. به این خاطر اینا عقیده دارن و میگفتن و قالت الیهود، و میگفتن یهودیا لیست النصارى علی شیء، میگفتن نصرانی‌ها ها هیچ به چیز نیست، یعنی یا به دین حق نیستن، یا راست نیستن، یا گمراه هستن، کافر هستن. و برعکس از اینا و قالت النصارى، باز نصرانی‌ها چی میگفتن؟ لیست الیهود علی شیء، یهود هم هیچ چیز نیست. یعنی شما مسلمان ها جگرخون نباشین، اینا نه تنها دشمن شما هستن بلکه دشمن در بین خود هم دشمنی دارن و یکی دیگه خودشان هم قبول ندارن. و هم در حالی که ایشان یتلون تلاوت میکنن الکتاب و کتاب آسمانی که بالاشان نازل شده، کذالک این چنین همین چنین قال الذين لا يعلمون، امیگه به مردمایی که علم نداره امیر میگن که مثلا فقط ما مردم افغانستان، بعضی کسا رو ببینیم گروه خودش که از نه، دمو حزب یا دمو گروه یا دمو مذهب یا دمو طریقی که است، باز میگه فقط ما جنتی ها هستیم، دیگه که است هیچ از جنت و از همه چیز محروم هستن و به حق نیستن. و برادر عزیز، هر کسی که مطابق قرآن و سنت که است، اساس کلام الله است و سنت رسول الله صلی الله علیه و آله است. اگر امی اساس قرآن و سنت گرفت، هر شاخه که به این میچسبه اونمو حق است، هر کسی که باشه الله متعال او را قبول داره. میگه اینه میخواسم کذالک قال الذين لا يعلمون، امی قسم اقوال تعصبی و تکبری و خودخواهی را کی میگن؟ کسانی که لا یعلمون، علم ندارن. اگر علم قرآن و سنت داشته باشه، بازی تکبر و تعصب هیچ وقت نمیکنه. کذالک قال الذين، همشون گفتن کسانی که لا یعلمون علم نداشتن، مثل قوله، مثل سخنان یهود و نصارا. فالله، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم منتظر باش، باز الله متعال یحکم و فیصله میکنه.
حکم میکنه بینهم در بینشان یوم القیامت در روز قیامت. باز عالم غیب الله هست. فی ما کانوا در آن چیزی که بودن فیه در آن یختلفون اختلاف میکنن. باز الله متعال در بینشان اختلافی که میکنن باز الله حکم میکنه که کی صادق است، کی مخلص است، کی مطابق قرآن و سنت، کی کل پیغمبران ایمان داره، کی به تمام کتاب‌های آسمانی ایمان داره، کی صادقانه و مخلصانه به خاطر دین الله کار کردن. باز الله متعال عالم الغیب و شهادت ظاهر و باطن به الله معلوم است. باز فیصله میکنه که کی به حق است و کی به باطل است. دیگه مشکل یهودیا عیب کلان دیگه شان که سبب کفر و بیدینی از اینا ای بود که یا مؤمنای حقیقی را مانع میشن از نماز، از مساجد الله. از مسجد الله چه قسم مانع میشن؟ یا مساجد بمبارد میکنن، از بین میبرن، وسو میکنن که باش مسجد ها نباشن، یا مسجد ها را منع میکنن که مخالفت در بین مسجد ایجاد میکنن. نمیمانن که مسلمان ها قرآن بخونن، سنت بخونن، در یک جایی که وقتی که درس باشه یک دفعه مخالفت میکنه و این کارا رو میکنه که اینجا باید نباشه و پیغمبر چرا آمده، پیغمبر که بچه و پدر جنجال انداخت، این بچه ابو جهل دزد ابو جهل خیسته، اکرما مسلمان ابو جهل کافر. متوجه هستین؟ این قسم مثلا بسیاری از صحابه پدرایشان کافر بود، بچه‌هایشان مسلمان بودن، بعضی بچه‌ش کافر بود پدرش مسلمان بود. این گپا رو باز میزنه. انال الله متعال میگه اگر کسی مانع مسلمان ها از مسجد الله میشه و مانع درس قرآن میشه، مانع درس سنت میشه، مانع تطبیق قرآن میشه، مانع تطبیق سنت رسول الله صلی الله علیه و میشه، میگه این بسیار ظالم است و این ظالم های اول امی یهودیا بودن. و من ازلم، و الله متعال میگه و من وکی از ازلم و ظالمتر من نسبت به کسی که منع میکنه مردم از چی منع میکنه؟ مساجد الله، از مساجد الله، ان یذکر فیها اسمه، که در اونجا نام الله ذکر شود. وقتی که ما قرآن درس میتیم یا سنت درس میتیم یا عقیده درس میتیم یا صحیح بخاری درس میتیم یا صحیح مسلم درس میتیم، اونجا چی یاد میشه؟ کلش نام الله هست، حکم الله هست. ما شما در روز اول گفتیم که قرآن کلش در چی است؟ در توحید است. و احادیث رسول الله صلی الله علیه و آله هم کلش در چی است؟ در توحید است. وحدانیت الله را بیان میکنه، لوازم توحید بیان میکنه، متوجه است نتایج توحید بیان میکنه، شرایط توحید بیان میکنه. اینا کلش توحید ذات بیان میکنه، توحید صفات بیان میکنه، توحید عبادت، اطاعت، اسماء و صفات. این میگه یا مانع از این کارها میشه. و سعی فی خرابها، و سعی میکنه که امی مسجد خراب شود و امی حلقات درس دین چی شود؟ خراب شود. باید این مسجد صاحب تنها برای فاتحه‌گیری ما اینا جور کردیم، در اینجا حلقه درس نباشه، باز قاریایی را خراب میکنن. دیدین بعضی کسا را مخالفت میکنن، ما والا درس وقت نداریم. حالا باز مثلا چطور میشه بعضی کسا ببینید که والا چند نفریش صفحه جمع شده که اینجا درس نتین، که مثلا باز اینجا مردم اوت میگه باز خارجی‌ها سر ما حمله میکنن، خارجی‌ها باز ما را قبول نداره، باز والا فلانی میشه. این کلش است. الله متعال میگه یا بسیار ظالمایی هستن که در روز قیامت در صف یهود و نصارا چی میشن؟ حشر میشن. اولئک، همین کسایی که برای تخریب حلقات درس، تخریب قرآن و تخریب سنت و خرابی مساجد و حلقات درس مساجد کار میکنن، اولئک ما کان لهم، نیست بر از اینا شایسته، یا نیست چی است؟ ما کان لهم ان یدخلوا، که داخل شوند در این مساجد الا خائفین، باز با بسیار ترس خوف در مسجد داخل میشن، مثل منافقا واره. و لهم فی الدنیا، باز جزایشان چی است؟ لهم فی الدنیا خزی، الله متعال اینا را در دنیا ذلیل میسازه. مخالفت با قرآن و سنت، مخالفت با مسجد، مخالفت با دین، مخالفت با حفظ قرآن، مخالفت با درس عبادت الله، این چی است؟ دو جزا داره. خزیون فی الدنیا خزیون، در دنیا یاره الله بسیار ذلیل میسازه. ولهم فی الاخرة عذاب عظیم، باز بر از اینا در آخرت هم چی است؟ عذاب عظیم است. فکرتان باشه ای مسلمان های مخلص که شما عادات یهود و نصارا را نکنین، در مانع عبادت بنده های الله و درس بنده های الله و ذکر الله و اطاعت الله و عبادت الله در مساجد نشین، مخالفت با درس و تعلیم نکنین. حالا یک چیز دیگر میگه که ولله المشرق و المغرب، ای دعوتگرای مسلمان. میشه بعضی دعوتگرا خفه میشه، میگه والا در فلانی مسجد مرا برای عبادت و برای دین و برای نماز و برای درس نماندن. میگه جگر خود نباشین، او خود مستحق عذاب شد.
اما آل ملک الله که از بسیار بزرگ است. ولله المشرق و المغرب، برای دنیا شرق برای الله که از مشرق و مغرب است. چیزی که مشرق هر جایی که خواسته باشه تو دعوت کرده میتونه. حالا اگه یک نفر دعوت صادقانه میکنه، اگر در خانه خودم شیشته باشه موبایل خود چالان کنه، در اینجا خوب درس دین بده، کل دنیا خبر میشه، لایف چندین هزار نفر سایل میکنن. به این فکر نکنین که ولادم حلقه درس ما که تعداد کم است، نه والا 100 نفر آمد در فلانی مجلس، برو سعی کو 3000 نفر آمده، در مورد فلانی نفر سعی کو مثلا 6000 نفر آمده. او به تعداد نفرها و ترانه است. ولله المشرق و المغرب، بر الله شرق و غرب است. فاینما تولوا، پس هر طرف که روی بیاورین، فثم وجه الله، امو طرف وجه الله هست. از یک استنباط به حساب چیزام میشه که اگر یک انسان در یک دشت قرار میگیره و اونجا قبله را نمیفهمه، خب سعی و تلاش و کوشش خود میکنه، مثلا قبله این طرف است، این دشت دیگه هیچ فهمیده نتونست، او طرف روی خود دور داد، نماز خواند. فلله المشرق و المغرب، از الله متعال همون نمازش هم قبول میکنه، چون در حالت است که بیچاره نمیفهمید. ان الله، یقینا که الله متعال واسع علیم، بسیار فراخ است علم و نعمتهایش، علیم بسیار عالم و با خبر است. و قالوا، و دیگه عیب از اینا چی هست؟ العیاذ بالله، العیاذ بالله. این یهود و نصارا مشکلاتشان چی است؟ گفتن که تهمت میکنن برای الله، کافر شدن در توحید ذات، یعنی یا مشرک هستن در توحید ذات. پس توحید ذات کی مشرک میشه؟ کسی که نسبت فرزند، دختر، پسر، مادر، همسر ایره به کی بتن؟ به الله متعال بتن. و قالوا، و اینا مشرک شدن در چی؟ در توحید ذات. و قالوا، و گفتن اتخذ الله، گرفت الله متعال ولدن، پسر. العیاذ بالله، العیاذ بالله. سبحانه، پاکی است برای الله متعال از آنچه که او بر از اون نسبت میتن. ای که مثلا فرزند که میخوای، خب فرزند داشتن و فرزند گرفتن این عادت انسان هاست. ما عاجز هستیم، میگیم پیر شویم، بازم بچه ما آسای پیری میشه و ما کمک بکنه. الله متعال به اولاد مولاد و به گپایش نیازی نداره. سبحانه، پاکیست الله متعال را از آنچه که اونا بر از اون نسبت میتن، بلکه له، برای الله متعال هست ما فی السماوات و الارض، تمام آنچه که در زمین و آسمان است، کلش چی است؟ کلشان مخلوقات و بنده های الله هست. الله کل چیز مربوط الله هست. تصرف در کائنات، تصرف در کائنات که هستی کلش مربوط الله هست و تمام از اینا مخلوقات الله هستند. الله باز نیاز نداره که فرزند و بچه و دختر بگن. کل له، کلگی برای الله قانتون، تحت فرمان هستند، فرمان بردار هستند. بدیع السماوات و الارض، الله متعال که مالک متصرفی آسمان‌ها و زمین است. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه بدیع السماوات، بدیع یعنی از نو خلق کننده آسمان‌ها و زمین. این آسمان و زمین وجود نداشتن. شما برین سیارات رو ببینین، کهکشان‌ها رو ببینین، یا رو شما سیل کنین در یک تلسکوپ و امیار رو دقیق ببینین که چقدر اینا بزرگ هستن. به اندازه میرسه که این زمین به اندازه یک نقطه‌ک که توسط پنسل در روی کاغذ گذاشته شده. وقتی که شما دیگه کهکشان‌ها را با این مقایسه بکنید، الله متعال خلق کننده تمام این آسمان‌ها و زمین و آنچه که در بین آسمان هست، آسمان‌ها و زمین است. و اذا، و هنگامی که قضا فیصله بکند الله متعال امرا، یک کاری را، فانما، پس یقینا که یقول له، میگه برای زمین کار که کن شو فیکون. یعنی شما پشت مردمای فلاسفه که مثلا اینا پشت دلیل گپای عجیب و غریب و لودگی میزنن که اول تخم پیدا شده یا اول مرغ پیدا شده، بازی تخم چطور پیدا شده، مرغ چطور پیدا شده، فلانی شده، اصل ما از شادی است چطور است، بازی قسم است. الله متعال میگه که الله متعال شما تشبیه با مخلوقات نکنین که حالا وقتی توی یک خانه جور میکنی برای اون نقشه پرتی و فلان پرتی و فلان پرتی. الله متعال وقتی که یک چیز را امر میکنه، اذا اراد شیئا ان یقول له کن، الله متعال میگه شو، آسمان ها و زمین خلق شون. اما از اینا چی میشه؟ خلق میشه. این صفات چیه؟ صفات ربوبیت الله متعال است که خالق آسمان ها و زمین و خالق کائنات هستند. و قال الذين، خب آل دیگه دشمنای اسلام باز میگه چی عادت دارن؟ مردمای بیدین چی عادت دارن؟ یهودی‌ها چی عادت داشتن؟ یا عادتشان همین بود که همیشه انتقاد بود؟ انتقاد است، فقط انتقاد کردن است و تقاضاهای بیجا هست. و قال الذين لا يعلمون، و قال، و گفتن الذين، کسانی که لا يعلمون، علم نداشتن، لولا يكلمنا الله، اوه چرا الله که ما گپ نمیزنن؟ الله متعال میگه که ما در بین بشر پیغمبرها که اشخاص بسیار عالی هستند، معصوم هستند، پاک هستند، ما بر از اونا وحی میفرستیم.
و کلم الله موسی تکلیما، الله متعال که موسی علیه السلام که همون تو پیغمبر اولوالعزم بود امرش الله سخن گفت. یا بیچاره بر از اینا چی ندارن، حتی یک ملائکه میشرمه که تازی گپ بزنن، تو صلاحیت یک ملائکه را نداری، یک مسلمان که تو سی روبرو شه و دلش سیاه میشه میگه من حیف که تازی بی عقل شیشتم. بازی دیگه چی میگه دیگه، ادعای بسیار بزرگ داره. یک نفر میگه در قریه نیمان، میگه فصل میبره بره اون در خانه ملک صاحب چیز کو بسته بکو. بازی ها چی میگفتن؟ لولا یکلمون الله، چرا الله که ما مستقیما گپ نمیزنه، کلام نمیکنه، او تاتینا یا نمی بر ما آیتون یک معجزه که ما میخوایم. معجزات دیگه خو میامد یا میگفتن ما خود ما تعیین میکنیم که این قسم معجزه این قسم باید شود، این قسم شود. همین شما مردمای بیدین نبینید، اکثر مردمای بیدین که است بازو میگن چرا این قسم نبود، چرا این قسم نبود. یعنی اگر کل کارا رو بدل من الله بکنه باز ما او دین قبول میکنم، اگر نیک نکرد باز ما قبول ندارم. یعنی میخواد که کل چیز دیگه مالک و متصرف و امر کننده و نهی کننده کلش خود ما باشم. خب او تاتینا آیه کذالک قال الذين، الله متعال بر رسول الله صلی الله علیه و که شما به این جگر خون نشین، شما مسلمان ها به این انتقادات ملحدین و دهریین و کسایی که شبهه ایجاد میکنن به یا شما متاثر نشین. چرا؟ کذالک اینمی قسم قال الذین من قبلهم، میگفتن کسایی که قبل از اینا بودن، مثل قول مثل سخنای از اینا، تشابهت قلوبهم، قلب های کافرها کلش مشابه یکی دیگه هست. اینمی انتقاد کردن، اینمی شبهه ایجاد کردن، اینمی گپای بیهوده را گفتن، این عادتشان است. قد بینا، الله متعال میگه که یقینا که ما بیان کردیم الآیات، آیات خود را، دلایل قدرت خود، معجزات خود را، لقوم، بر قومی که یوقنون، یقین داشته باشه. اگر کسی یقین داشته باشه، برگ درختان سبز در نظر هوشیار هر ورقش دفتر است معرفت کردگان. بینی تسعی کوی بر تو یک کتاب است قدرت الله. یک شب بینی تا ماکبی یک قیته کمان تا صبح بگی تو سعی خواب کده میتونی داد فاز خواب بیدار میشی. گوش طبیبی مثلا، چشم طبیبی، قلب طبیبی، شش طبیبی. یک روز می پیش موبایل تلویزیونی برو امی چیزا در شکمت با نمیشه سعی کو که در بین شکمت چی شرکت های است که قدرت الله را نشان میده. یک لقمه نان که مثلا از معده تو تا به معده تو میره و از معده تو تا بالاخره تقسیم بندی میشه، ببینی چی فابریکه ها در وجود تو است. الله متعال میگه کل دلایل قدرت خدا برشان نشان دادیم به شرطی که کسی دلایل ببینه. لکن بسیاری کسا همون تو خورده میره مثل حیوان وره، هیچ همون تو بی‌تفاوت هیچ فکر نمیکنه. این الله متعال میگه که این یقینا که ما برای شما چندین دفعه تکرار میکنم که وقتی که الله متعال توحید بیان میکنه ضمیر چی میاره؟ مفرد میاره. قل هو الله احد الله الصمد. و در جایی که باز قدرت خدا نشان میده باز اون ضمیر چی میخوره بر خود؟ ضمیر تعظیم جمع. انا نحن نزلنا الذکر. اینجا الله متعال میگه که انا یقینا که ما عظمت خدا الله بیان میکنه که عظمت ما را شما ببینید که ای پیغمبر، انا یقینا که ما ارسلنا که فرستادیم تو را بالحق، به حق، با توحید، با توحید ذات، توحید صفات، توحید عبادت، با رسالت. این بر تو با حق تو را فرستادیم. بشیرن، دو وظیفه داره پیغمبر، بشیر و نذیر. بشیر بشارت میتی به مردمای نیک خوب بشارت میتی، و نذیر به کسایی که غلطی میکنن، گناه میکنن، و نذیرن و ترساننده. بعضی کسا هست باز میگه که والا ما استاد یک انتقاد دارم. یک کسا این از امریکا زنگ زد، چی است استاد شما زیاد چی میکنین؟ مردم هم میترسانین. گفتم که وظیفه پیغمبرها چی بود؟ هم بشیر است هم نذیر است. یا میگه نه بر ما دیگه تمام روز بگو که جنت چه قسم است، چند تا باغ ها داره، چقدر فلانی داره، تمام روز از جنت بگو. باز اگه ما هر قدر گناه کردیم دیگه از دوزخ هیچ نگو که باز ما میترسیم. مرگ هیچ یاد نکو، فقط از زندگی یاد کو، برش بگو که تو ان شاء الله برای 200 تا اولاد پیدا میکنی، باز نواسایت پیدا میشه، هیچ نمیموری و در جنت هستی و فلان. هر کاری که کردم نه برشان بیان میکنن. الله متعال میگه ما تو رو به حق روان کردیم، هم بشیر هستی، بشارت دهنده هستی بر نعمت ها و جنت و نیکی ها، و هم و نذیر ترساننده هستی. از عدالت الهی باید بترسی. از این خاطر قلب مسلمان باید بین کدام چیزا باشه؟ دو چیز، خوف و رجا. خوف از عدالت الهی بترسی و به رحمت الله چی باشی؟ امیدوار باشی. ولا تسأل و سوال نمیشی عن اصحاب الجحیم، از دوزخی ها. یعنی کسایی که دوزخ میشه تو خو حق بیان کردیم، حال تو دیگه با سوال نمیشه که چرا این دوزخی شد. به خاطر از اینکه او را الله متعال به خاطر بیادبی و بی‌ایمانی خودش او را اهل دوزخ گردان. دیگه گپ سر از این هست که
اگر یک کسی، بسیاری کسا کوشش میکنه که یهودام از من راضی باشه، نصارام راضی باشه و همیشه کلگی توصیف مرا بکنه. الله متعال میگه که مسلمان اگر تو پیرو عقیده باشی، ای پیغمبر تو که توحید بیان میکنی، وقتی از تو راضی میشه تو را تایید میکنه، تصدیق میکنه که تو چی شوی؟ کافر شوی. و یکی از علمای دیگه مفسرین تفسیر میکنه، میگه ولن ترضى و هرگز راضی نمیشود ان که از تو الیهود و نصارا حتی لو اتبعت ملتهم، حتی اگر پیروی از ملتشان هم بکنی، از پشتش بیری جیره خوریام کنی، بازم تو را در لیست سیاه میگیره، بازم سر تو چی میگه؟ تو را باز میگه تو غاصب هستی، تو فلانی هستی، تو فلانی هستی، بازم بر تو یک راه را میمانه تا که یک روز بزنید. یعنی ولو که حتی اگه کافر هم شوی بازو دلش یخ نمیکنه سرت. قل بگو ان هدی الله هو الهدی، بگو برشان ای رسول الله صلی الله علیه و که هدایت الله، شریعت الله اینمی هدایت است. اگر تو حاکمیت الله را تطبیق کردی در زمین الله، اینی هدایت است. اگر بغیر از شریعت الله قانونهای دیگه را آوردی که من سوسیالیست هستم، کمونیست هستم، وطن پرست هستم، قوم پرست هستم، فلان هستم، بازی گمراهی است. ان هدی الله هو الهدی ولا این تبعت، و اگر متابعت بکنی بعد از فهمیدن این گپ ها، بعد از اینکه شریعت الله نازل شد، اهواهم خواهشات ایشان را، بعد الذی جاءک من علم، بعد از اینکه آمد بر تو علم، ما لک من الله من ولی ولا نصیر، باز بعد از اون نه دوست بر تو میباشه نه نصرت کننده. باز دیگه نگو که الله دوستم است، نگو که الله مرا کمک میکنه، نه، ان تنصر الله ینصرکم. اگر شما نصرت دین الله را بکنین، به خاطر حاکمیت الله کار کنین، دین الله کار بکنین، شریعت الله کار کنین، باز الله دوستتان هم است و نصرتتان هم میکنه. الذین، کسانی که آتیناهم دادیم برشان، اینجا موضوع دیگه میگه که اگر کسی کتاب الله را حقیقتا بخوانه و تلاوت کنه و به معنای ازی را درست بفهمه و در معنای ازی تفکر و تدبر بکنه، باز هدایت برش حاصل میشه. الذین، کسانی را که آتیناهم دادیم برشان الکتاب، کتاب را، یتلونه و تلاوت میکنن آن را، حق تلاوته، با تلاوت حق، تلاوتی که در اونجا باز مزاج خود در قرآن داخل نمیکنه، فکر خود داخل نمیکنه، قرآن مطابق خواسته های خود تفسیر و تشریح نمیکنه، بلکه آنچه که قرآن میگه امور قبول میکنه. اولئک، امی مردما، یؤمنون به، ایمان آوردن به قرآن، و ما یکفر به، و هر کسی کافر شود به آن، اولئک هم الخاسرون، اونا چی هستن؟ خسارت کننده ها هستن. باز الله متعال باز برای بنی اسرائیل نعمت ها را ذکر میکنه و بیان میکنه که او مسلمان ها، وقتی که نعمت ها برای شما گفته شد که شما خیر امت هستین، مردم خوب هستین، امت رسول الله صلی الله علیه و آله هستین، اینی خوبی ها را دارین، اشک و فریب نخورین یا مثلا اشک و مغرور نشین به ای که باز اگر شما کافر شوین، بیدین شوین، گمراه شوین، بازم این خیریت برای شما میمونه. نه، مثل یهود و نصارا، ولی اگر شما دین ترک کردین، دین الله را، شما هم مبتلا به چی میشین؟ مرض ها میشین. سعی کنین که الله متعال به بنی اسرائیل چه نعمت ها را داده بود. یا بنی اسرائیل، ای اولاده عبدالله، یعنی بنده الله که یعقوب علیه السلام بودن، اذکروا، یاد کنین نعمتی التی، نعمت های مرا که انعمت علیکم، انعام کردم بالای شما، و انی، و یقینا که من فضلتکم، فضیلت دادم شما را، علی العالمین، بر عالمیان یا مخلوقات معاصرتان. واتقوا، و بترسین، یوما، از روزی که لا تجزی، کفایت نمیکند، نفس، یک نفس، عن نفس شیئا، از نفس دیگه هیچ چیز. یعنی نمیتونه که یک نفس در مقابل نفس دیگه چی کنه؟ واسطه بازی بکنه و بازو را از عذاب نجات بده. ولا یقبل، و قبول نمیشه، منها از آن عدل عوضی که بگه به عوض من فلانی رو در عذاب بکن. ولا تنفعها، و منفعت هم نمیکنه بر انسانی که بیدین باشه، کافر باشه، مشرک باشه، منافق باشه، باز شفاعت هم به دردش نمیخوره. حتی پیغمبر برای کافر و فاسق و برای کافر و برای مرتد و برای مشرک شفاعت کرده نمیتونه. شفاعت فقط برای کی است؟ برای مؤمنایی که الله برش اجازه بده. ولا هم ینصرون، و نه هم ایشان کمک و نصرت میشوند. یعنی بسیاری کسا هست فکر میکنه که اگر من پیغمبر زاده بودم یا اولاده پیغمبر بودم یا نسل ما به پیغمبر میرسید یا به ابوبکر صدیق میرسید یا به عمر خطاب میرسید یا به کدام صحابه میرسید، باز دیگه من نجات پیدا میکنم. بسیاری کسا این فریب میخوره. اونا میگن که بنی اسرائیل که در لعنت الله گرفتار شدن، قرادتان خاصین از پیشنهاد جور شد، یا کی بودن؟ یا کلش اولاده پیغمبرا بودن. متوجه هستین؟ دیگه شما باید گفته چی نکنین. عالمه درباره ابراهیم علیه السلام، بس ابراهیم علیه السلام چون کل از اینا ادعا میکنن که ما اولاد کی هستیم؟ ابراهیم علیه السلام هستیم. قریشی های عرب هم میگفتن ما اولاد اسماعیل علیه السلام هستیم. یهودی ها میگفتن ما اولاد اسحاق علیه السلام هستیم. واقعا هم بودن، لکن الله متعال میگه که گپ سر از این نیست که تو نواسه کی هستی، گپ سر از این هست که پسرم تو را در قبر نپرسند که پدرت کیست، گویند
عملت چیست؟ در قبر خود پرسان نمیشه که بچه کی هستی؟ ولی بچه فلانی جنرال صاحب سر برده جنت، ولی بچه فلانی پیغمبر سر برده جنت. نه، الله متعال میگه که عملت چیست، عقیده چیست. الله متعال درباره ابراهیم علیه السلام میگه شما به ملت ابراهیم هستین، برای ابراهیم علیه السلام هستین. ببینید که ابراهیم علیه السلام چه قسم شخصیت بود و چه قسم عقیده داشت و چی میکرد. و هنگامی که ابتلا آزمایش کرد الله متعال ابراهیم علیه السلام ربه پروردگارش، یعنی الله متعال ربش ابراهیم علیه السلام چی کرد؟ امتحان کرد به کلمات، به چند کلمات. این کلمات چی بود؟ کلمات توحید، کلمات تطبیق شریعت الله. فاتمهن، پس ابراهیم علیه السلام تمام از اونها را مکمل کامل آنچه که الله امر کرده بود او را گرفته بود. یعنی یکی از خواص ملت ابراهیم علیه السلام است که تو باید اوامر الله را کامل بگیری. بعضی کسا هست میگه والا من نماز میخوام، روزه میگیرم، خب اقتصاد سوسیالیستی رو میگیرم، اندیشه مثلا کپیتالیستی رو میگیرم، فکرم سیاست حکومت من دموکراسی جور میکنم. الله متعال میگه که نه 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 نه، ادخلوا فی السلم کافه. و ابراهیم علیه السلام اوامر الله را کلش چی کرد؟ سر خود تطبیق کرد. فاتمهن، پس تکمیل کرد، کامل انجام داد همهشان را. قال الله متعال بر گفت اینی جاعلک، من میگردم تو را للناس، بر مردم، اماما، پیشوا و رهبر. قال گفت ابراهیم علیه السلام و من ذریتی، و از بعضی از اولادی من، یعنی کل اولادی من خود نمیشن، بعضی از اونها که انسان های خوب هستن. اینجا من بر تبعیض است، یعنی بعضی از و من ذریتی و بعضی از اولادی من. قال گفت الله متعال لا ینال عهد الظالمین، عهد ما یعنی امون مقام و منزلتی که به بشریت من میدم برای انسانهای ظالم و سرکش و بیدین که مخالف توحید باشه باز بر از راه نمیدم. اگر اولادایت ظالم نبودن، یعنی مردمای عادل بودن، عدالت الهی را مراعات میکردن، شریعت الله را مراعات میکردن، موحد بودن، یکتاپرست بودن، توحید ذات، توحید صفات، توحید عبادت، توحید اطاعت، توحید اسماء و صفات مراعات میکردن، باز ما برشان امی عهد و پیمان خدا میتم. اما کسایی که باز یکی از توحیدها را شکستاندن یا تعهدات شکستاندن، باز بر از اینا این کار نیست. و هنگامی که جعلنا گردانیدیم البیت، بیت الله شریف، مثابتا، مرجع یا مکانی برای عبادت، للناس، برای مردم، و امنا، و جای امنیت. دو صفت داره، امنیت است و عبادت است. و اتخذوا، و بگیرید، و امر کردیم که بگیرید، من مقام ابراهیم، از مقام، همون جایی که ابراهیم علیه السلام استاده شده و عبادت کرده، همون جایها، در اون جای شما هم استاد شوید، مصلا، جای عبادت بگیرید. جایی که ابراهیم علیه السلام اقامت کرده، جایی که ابراهیم علیه السلام عبادت کرده، شما هم عبادت بکنین. و عهدنا، و عهد یا پیمان نمودیم، الی ابراهیم، به ابراهیم و اسماعیل علیهم السلام، ان طهرا، که شما پاک کنین، بیتی، منزل مرا، بیتی، خانه مرا. بیتی یک وقتی که بیت ما و شما گفتیم که این نسبت چی است؟ تشریفی است. یعنی الله متعال به خانه نیاز نداره، لکن به خاطر از ایره به طرف خود نسبت میته یا اضافت میکنه، ایره اضافت تشریفی میگن. به خاطر که خانه عزت داره، شرف داره، میگه بیت الله. یعنی بیت، خانه ای که چی هست؟ مخلوق الله هست، مخلوق با عزت الله هست. فهمید؟ یعنی ناقت الله، شتر صالح علیه السلام، شتری که مخلوق است و ای چی هست؟ پیش الله بسیار بیز. عیسی روح الله، عیسی علیه السلام مخلوق هست، روح ازی مخلوق الله هست که این روح بسیار چی هست؟ بسیار با عزت است در بین دیگر روحان. ان طاهر، این که پاک کنین، بیتی، خانه مرا، للطائفین، برای طواف کننده ها. پس طواف بیت الله شریف طواف عبادت است و عبادت خاص برای چی است؟ برای بیت الله هست که الله متعال گفته که این نمیشه طواف میشه. اینال بسیاری که از گرد قبرها طواف میکنه، ما حتی به قبر رسول الله هم حق نداریم که طواف بکنیم. چرا؟ طواف عبادت است و عبادت باید چی باشه؟ توقیفی باشه. در قرآن و سنت ثابت است که طواف فقط برای چی است؟ بیت الله شریف. از دیگه جای را ما طواف کرده نمیتونیم و اگر بکنیم در شرک مبتلا میشیم. والعاکفین، و برای اعتکاف کننده. این اعتکاف در زمان ابراهیم علیه السلام هم اعتکاف بوده و رسول الله صلی الله علیه و آله هم اعتکاف کرده و رسول الله هم هر سال اعتکاف میکرد و رسول الله هم هیچ اعتکاف قضا نکرده. یعنی هر سال اعتکاف میکرد و در سال در روز آخر رمضان و وقتی که رسول الله صلی الله علیه و آله
آخر سال زندگیش بود، در آخری سال باز 20 روز اعتکاف داشته. یعنی هر سال رسول الله هم اعتکاف میگن. حال از ما و شما چی شده؟ حال دیگه شروع کردن که والا نه اعتکاف برو یک بابا از یک جای پیدا بود که یک چند روپیه پیسه بدشه، یعنی باز دیگه قرار خرفش خوستن. باز میگه ما سنت رسول الله هم تطبیق میکنیم، سنتی که رسول الله هم هیچ وقت ترک نکردن. و رکوع و همچنان بر رکوع کنندگان از سجود برای سجده کنندگان. این رکوع عبادت است، سجده عبادت است که فقط برای کی میشه؟ برای الله میشه.